شهرام بهادری یه تاجر سرشناسه و کارش واردات لوازم یدکیه. همیشه تو دفترش 10-15 تا کارمند مشغول کارن. چند سال قبل 2-3 روز مونده بود به شب عید، توی دفتر کارش حسابی مشغول کسب و کار تجارت بود. یه مأمور کلانتری وارد میشه و میگه شهرام بهادری کیه؟ شهرام میگه که خودم هستم، امرتون. میگه من حکم جلبتو دارم، باید با من بریم کلانتری. میگه حکم جلب منو؟ اون وقت به چه اتهامی؟ میگه بریم کلانتری. معلوم میشه جلوی چشم همه کارمندا، مشتریا و همکاراش دستبندش میزنه و اونو میبره کلانتری و بعد هم دادسرا. همه به همدیگه نگاه میکنن مات و مبهوت و باورشون نمیشه که شهرام رو با اون کبکبه و دبدبه جلب کنن و ببرن کلانتری. بازپرس بهش میگه فکر کردی خیلی زرنگی؟ آره، با ماشین مواد حمل میکنی بعد از دست ماموران فرار میکنی. فکر نمیکردی بالاخره یه روز دستگیرت کنیم ها؟ تازه معلوم میشه با ماشین شهرام چند سال قبل توی زاهدان 10 کیلو هروئین حمل کردن. مامورا متوجه میشن و توی تعقیب و گریز همه قاچاقچیا فرار میکنن. بازپرس هم استعلام میکنه، معلوم میشه ماشین به نام شهرام بهادریه. مجازاتش چیه؟ معلومه، اعدام. شهرام میگه والا به خدا من بیگناهم، من یه تاجرم، آبرودارم، منو چه به حمل مواد؟ من چند سال پیش ماشینمو فروختم به یه بنده خدایی، به من چه ربطی داره که با ماشین مواد حمل کردن؟ بازپرس میگه خب چرا ماشینو به نامش نکردی؟ میگه خیلی دنبال خریدار گشتم، هی باهاش تماس گرفتم و بهش گفتم که بیا بریم ماشین رو به نامت کنم. هی گفت من شهرستانم، امروز و فردا کرد. منم انقدر سرم شلوغه دیگه یادم رفت. تو بازار همه معمولا اینجوری خرید و فروش میکنن، فقط من نیستم که. بازپرس میگه خب اینا که شد ادعا، تا ادعاتو ثابت کنی اجالتا باید بری بازداشت موقت. خلاصه تاجر سرشناس راهی زندان میشه. همسرش اومد پیش من، مثل ابر بهار گریه میکرد. میگفت به خدا شوهر من بیگناهه، سیگارم نمیکشه، چه برسه به حمل مواد. آبروش جلوی فامیل، همکاراش، کارمنداش رفت. حالا پیش خودشون چه فکر میکنن؟ لابد میخوام بگن که این ثروت رو از راه قاچاق به دست آورده. اگه از زندانم آزاد بشه لابد میخوام بگن که قاضی رو خرید. حالا بیا و ثابت کن بیگناه بوده. یکم دلداریش دادم و آرومش کردم. گفتم اینقدر نگران نباش و بدبین نباش. اگر واقعا شهرام بیگناه باشه بالاخره ثابت میشه، اما خب این خود زمان میبره. شما اصل موبایل نامه رو برای من بیار. اصل موبایل نامه رو اصلا شهرام یادش نبود کجا گذاشته. یه مدت طول کشید تا همسرش موبایل نامه رو پیدا کرد. موبایل نامه رو که بردیم میشه بازپرس. خب بازپرس باید کارشناسی میکرد تا اصالتش معلوم بشه، مشخص بشه که تاریخ سند واقعا مال چند سال پیشه یا همین چند روز پیش نوشتن و اون رو براش آوردن، و هم این که معلوم بشه خریداری با این هویت وجود خارجی داره یا نه. این مدت هم طول کشید تا خریدار رو پیدا کردیم بردیم میشه بازپرس. خدا رو شکر خریدار جلوی بازپرس منکر نشد و اقرار کرد که بله ماشین از شهرام خریده، اما خب اونم میگه منم ماشین رو چند سال پیش فروختم به یکی دیگه. خلاصه تا بازپرس تحقیقاتش رو انجام داد و ثابت شد که واقعا شهرام بیگناهه، چند ماه طول کشید و تو تمام این ایام شهرام تو زندان بود. چرا این اتفاق افتاد؟ چون شهرام فکر نمی‌کرد اگر ماشین رو به نام خریدار سند نزنه، هر جرمی که با ماشین اتفاق بیفته مسئولیتش به عهده صاحب سند. شما هم اگر ماشینتون رو با موبایل نامه به کسی فروختین و تالا سند به نام خریدار تنظیم نکردین، هر چه زودتر برید و سند به نامش بزنید تا مثل این تاجر سرشناس گرفتار بشید.